کیف پول‌های ارز دیجیتال یا به اصطلاح والت‌ها فضای امن برای ذخیره‌سازی و مدیریت ارسال و دریافت ارزهای دیجیتال هستند که در واقع با یک اتصال اینترنت متصل میشن به بلاکچین، اونجایی که ارزهای شما ذخیره شده. متاماسک یکی از معتبرترین کیف پول‌های شبکه اتریوم هستش. با همدیگه بریم با این کیف پول آشنا بشیم و آموزش 0 تا 100 این کیف پول رو با همدیگه داشته باشیم. درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتم یاش تریدر رو دارید می‌بینید. به دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام در کوتاه‌ترین زمان ممکن این نگرانی رو از دلتون بیرون بکنه، چرا که شما شایسته آرامش تو دل و قلب مهربونتون هستین که دل و جانتون بهش نیاز داره. خب دوستان نازنینم، خب کیف پول یا همون والت ها، کیف پول‌های ارز دیجیتال، همونجوری که گفتم یه فضای امنی هستن برای ذخیره سازی و مدیریت ارسال و دریافت ارزهای دیجیتالتون و در واقع از طریق اینترنت وصل میشن به بلاکچین، جایی که ارزهای دیجیتال شما اونجا ذخیره شده و میتونید اونا رو مدیریت بکنید. متاماسک در واقع یک کیف پول معتبر و رسمی شبکه بلاکچین اتریوم هستش که شما به راحتی میتونید اتریوم و توکن هایی که بر بستر شبکه اتریوم هست اونجا ذخیره سازی بکنید، مثل تون کیپر که شما میتونستید تون و توکن هایی که بر روی شبکه تون هست اونجا ذخیره سازی داشته باشید. البته تو این کیف پول علاوه بر اینکه میتونید توکن ها رو ذخیره بکنید، میتونید توکن ها رو با هم دیگه سواب بکنید، توکن ها رو میتونید تو شبکه های دیگه بریج بکنید، مثل همین کاری که توی ایردراپ سونیوم انجام میدید که تو ویدیو بعدی مفصلا در مورد ایردراپ سونیوم با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. اما پیش نیاز اون ویدیو آموزش متاماسک هستش. ما تو این ویدیو قراره که هم نسخه موبایلیش و هم نسخه که به صورت افزونه روی مرورگرها نصب میشه با هم دیگه بررسی بکنه، با هم دیگه یاد بگیریم. بدون فوت وقت بریم سراغ این آموزش. خب دوستان گلم، برای اینکه بتونید از کیف پول متاماسک توی شبکه اتریوم استفاده بکنید، حالا بر فرض مثال توی ایردراپ هایی که روی شبکه اتریوم هستن مثل سونیوم که تو ویدیو بعدی به صورت کامل براتون توضیح خواهم داد، اصلا کلا که از اهداف توضیح دادن کیف پول متاماسک اینه که شما بتونید توی ایردراپ های شبکه اتریوم مثل سونیوم که تو ویدیو بعدی کامل براتون توضیح خواهم داد بتونید از این کیف پول استفاده بکنید. خب گفتم به دو صورت میشه ازش استفاده کرد، یا روی گوشیتون میتونید نصب بکنید و ازش استفاده بکنید، یا به صورت اکستنشن و افزونه روی کروم. ابتدا خب حالا ورژن گوشی رو با هم دیگه یاد میگیریم و در ادامه ویدیو روی اکستنشن ها هم آموزش خواهیم داشت که به چه صورت اکستنشن ها رو روی کروم نصبش بکنیم. خب توی گوگل پلی، اونایی که اندروید هستن گوگل پلی و اونایی که حالا آیفون هستن اپ استور، من لینک دانلودشون رو از گوگل پلی و اپ استور برای شما حتما قرار خواهم داد. توی قسمت توضیحات این پایین حتما ببینید، یا نه راحت متاماسک رو تو گوگل پلی سرچ بکنید، راحت همچین نرم افزاری میاد بالا. حواستون باشه حتما فیکا رو دانلود نکنید، هرچند که تو گوگل پلی ما کم پیش میاد فیک داشته باشیم، اما این 10 میلیون دانلود مشخصه اینه که این همون متاماسک اصلی خودمونه. بعد اینکه نصبش کردید بازش میکنید، صفحه اول خوش آمدگویی گت استارت رو میزنید. ببینید اینجا دو تا آیتم برای شما میاد. یکی این که میگه از اول شما یه سیکرت ریکاوری فریز دارید، یعنی اونایی هستن که از قبل متاماسک رو ساختن، حالا گوشیشون رو عوض کردن یا هر دلیلی متاماسکشون رو بخوان توی دستگاه دیگه بیارن بالا، این import using secret phrase رو باید بزنید و تمام این تیکابی ها رو میزنین، I agree هم میزنید. بعد اینجا شما اون فریزایی که از قبل داشتین رو اینجا هم اکسپت رو میزنید. اینو باید بدید پایین کامل بخونید تا اکسپتتون فعال بشه.
یا اینو میزنید تا این تا اکسپت فعال میشه. اکسپت رو که زدید اینجا این قسمت شما ریکاوری فریزاتون رو چیکار میکنید؟ پیست میکنید یا حالا اسکن میکنید. اینجا هم که 2 پسورد جدید میذارید. این پس برای اونایی که از قبل متاماسک داشتن. این هیچی. برمیگردیم عقب. create a new wallet، یعنی افرادی که تا حالا متاماسک نصب نکردن از این آیکون آبی رنگ باید استفاده بکنن. روش کلیک میکنید. ابتدای امر خب این تیکر رو ابتدا میزنید. یک پسورد برای خودتون، یعنی برای خود اون گوشیتون 3 مرحله داره. بالا اگه ببینید کرییت پسورد مرحله اولتونه. یه پسورد برای خود این کیف پولتون میذارید. این پایین تیک فینگرپرینت تو اندروید ها و توی آی او اس ها هم فیس آیدی رو میزنید. خب دوستان، برای قرار دادن پسورد توی متاماسک تا 11 مثلا 10 کاراکتر هم بذارید. اول اینکه میگه ضعیفه، حالا متاماسک اینجوریه. سعی کنید مجموعی از حروف انگلیسی بزرگ و کوچک و سیمبل و عدد. حالا من یک مثال میزنم برای شما که شما متوجه بشید. مثلا حروف بزرگ، مثلا اول می‌نویسیم تست. ببین این تست الان هم حروف بالا باید بذاریم، هم حروف بزرگ داره هم حروف کوچیک داره. اوکی، حالا یه دونه از این سیمبولا رو استفاده بکنید. حالا یه ادساین میزنیم. حالا شروع بکنیم به عدد زدن. 5 4 3 2 1. یک دیگه هم بزنیم. ببین تازه الان گفت که گوده، یعنی حروف باید بزرگترش هم تازه بکنی، باز مثلا ممکنه استرانگ هم بزنه، ولی همین اوکیه. عین همونو پایین میزنید. 5 4 3 2 1. شما حالا از یک حروفی استفاده بکنید که حالا قابل استفاده نباشه. این کاملا به صورت تستی دارم براتون انجام میدم. کرییت پسورد رو بزنید. منتظر میمونید که پسورد شما ساخته بشه. یه نکته در مورد این پسورد بهتون بگم. اگر شما پسوردتون یادتون بره مشکلی ایجاد نمیشه، به خاطر اینکه شما فریزاتون رو دارید. یه نکته امنیتی هم که همیشه گفتم دوستان، فریزایی که الان میخوایم بسازیم با هم دیگه، این فریزا رو هر کی داشته باشه به راحتی کیف پولتون میاره بالا. چون وقتی که شما میخواین کیف پولتون رو با حروفا بیارید بالا، یا همون کلمات منظورم هستش 12 کلمه بیاد بالا، پسورد به صورت اتوماتیک ریست میشه. یعنی اصلا هیچ نیاز به پسورد طرف نخواهد داشت. اینو حواستون باشه. استارت رو بزنید. این قسمت همون سیکرت ریکاوری فریز هست. استارت رو بزنید. گفته که اینجام دوباره استارت. اینجا شروع میکنه اثر انگشت شما رو خواهد خواست. من زدم. اینجا گفته تپ کنید که برای شما ظاهر کنم سیکریتی فریز های شما رو. اینو ویو رو میزنید. احتمال زیاد الان شما توی ریکورد این در واقع سیکرت فریز های منو نمیبینید که 12 تا حرف هستش. اوکی، شما این 12 تا حرف رو بایستی اسکرین شات بگیرید که بازم احتمال زیاد نمیذاره. ببینید گفته که به خاطر پالیسی که وجود داره، امنیتی که وجود داره، شما نمیتونید در واقع اسکرین ریکورد یا اسکرین شات بگیرید. احتمالاً هم الان شما این قسمت رو نمیبینید. پس من اینو بایستی یه جا یادداشت کنم یا با توسط یه گوشی دیگه عکس بگیرم، چون تو مرحله بعد ترتیب اینا رو نیاز خواهیم داشت. خب بعد اینکه در واقع یادداشت کردید یه جایی، سعی کنید حتما، علت این که نمیذاره اسکرین شات بگیری اینه که خب امنیت این فریزا به صورتی که آنلاین نباشه بهتره. تو گوشیتون ممکنه یکی گوشیتون رو هک کنه، یکی تصادفی این اطلاعات رو تو گوشیتون ببینه و بتونه به راحتی کیف پولتون رو بیاره بالا. پس دوستان، مهمترین نکته توی کیف پول‌های ارز دیجیتال همین سیکرت ریکاوری فریز ها هستن. همین 12 تا کلمه هستن که مثل کلید گاف صندوقتون، هر کی داشته باشه به راحتی از هر نقطه از دنیا با هر دستگاهی میتونه بیاره بالا و کیف پولتون رو خالی کنه. به خاطر همین میگم که کیف پولاتون رو اول به لینک های ناشناس متصل نکنید، به هر ایردراپی متصل نکنید. احتمال هک شدن خیلی زیاد هست. توی صفحه بعد میگه که آقا اون 12 تا حروف رو به ترتیب بنویسید. اگه یادتون باشه تو تراست والت فقط 4 تا رو میگه شما بزنید، اما اینجا الان دقیقاً استپ سوم هست، مرحله سوم هست، کانفرم سیکرت ریکاوری فریز هستش. شما اینجا واسه 12 تا حرف که این با این الان یه صفحه است، احتمالاً بازم شما نتونید ببینید. من اسکرین شات هم نمیتونم بگیرم که شما ببینید. یه صفحه میاد که نوشته که
بالاش 12 تا جای خالیه، پایینم حروفایی که تو صفحه قبلی دیدید و اسکرین شات گرفتید داره نشون میده. میگه به ترتیب اینا رو انتخاب بکنید که ما در واقع بتونیم که کانفرم بکنیم سیکرت فریز رو. خب من حالا به ترتیب تمام حروفایی که حالا یادداشت کردم یا عکس گرفتم و یکی یکی میام انتخاب میکنم و نهایتا اون پایین کامپلیت بکاپ رو میزنید که کیف پول شما بالا میاد. خب بعد اینکه اون 12 تا حروف رو شما به ترتیب اون پایین که هست انتخاب کردید، کل این در واقع 12 تا حرف دور تا دورش سبز میشه و یه ساکسس هم اون پایین میذاره، میگه که اوکی شما 12 تا رو ترتیبش رو درست زدید. بعد کامپلیت بکاپ رو میزنید، یه تبریک هم بهتون میگه، پایین دان رو میزنید و منتظر میمونید که کیف پولتون بیاد بالا. خب تو این صفحه اتوماتیکالی چک فور سکیوریتی آپدیت میاد که خیلی نیاز نیست، میتونید انیبل اتوماتیک سکیوریتی چک رو هم بزنید. دوباره یه ویلکام برای شما میفرسته، انیبل NFT اوتو دیتکشن میذاره، اونم بذارید. اوکیه. خب شما با همچین صفحه‌ای مواجه میشید که اتریوم بهش اضافه شده. همین شما الان کیف پولتون آماده استفاده شدن هستش، هیچ چیز خاص دیگه ای هم نداره. فقط یه قسمت سیتینگ رو با هم دیگه نگاه بندازیم. قسمت جنرال داره، اصلا چیز خاصی نیست، لازم نیست اینجا رو دست بزنید، بذار باشه. همون کارنسی در واقع همون اون عدد، اون قسمت اولش اون وجه رایج کشور هست که میتونید انتخاب بکنید که معمولا رو دلار هست، پایینم که روی نیتیو باشه اوکی و پایینش هم که زبانه. یه سکیوریتی هم پرایوسی داره که اینجا شما اگر فریزاتون رو فراموش کرده باشید، این پایین اگر این آیکون رو کلیک بکنید اون فریزها رو برای شما نشون میده، احتمالاً پسورد هم از شما بخواهد. این قسمت کانتکت ها، آدرس کیف پولایی که معمولا باشون در ارتباطی میتونید اضافه کنید، بقیهش دیگه خیلی کاربرد نخواهد داشت. اینا اتریوم دیگه برای به دست آوردن آدرسش میتونید این پایین یه ریسیو داره، یه سند داره برای دریافت و اینا رو دیگه توی آموزش تراست والت کامل توضیح دادم. ولی کل نصب متامسک روی گوشی به این صورت هستش و این قسمت نتورک هم برای اضافه کردن شبکه جدید است که توی ایردراپ سونیوم در این مورد کاربرد داره که اونجا ما در موردش صحبت خواهیم کرد. اگر بخواید در همین فضای متامسک کیف پول دیگه ای رو هم اضافه بکنید، از این ور کلیک بکنید، این پایین اد اکانت داره، همچنین میتونید کیف پولای سخت افزاریتون هم از این ور اضافه بکنید بهشون. دیگه نکته خاصی دیگه ای نیست. بریم برای ورژن اکستنشن هایی که روی کروم یا فایرفاکس نصب میشه. یه نکته ای هم یادم رفت، از این بالا این سه نقطه رو اگه بزنید اینجا میتونید حتی این اکانتتون هم اسمش هم عوض بکنید، بذارید مثلا هر چیزی که دلتون میخواد، مثلا تست، اینجوری بکنید. میتونید اسمش هم عوض بکنید که حواستون باشه این مال مثلا چه شخصی است یا مال چه کاری است که دارید ازش استفاده میکنید. بازم تکرار میکنم کیف پولاتون رو به هر سایتی نصب نکنید. 12 تا کلمه کیف پولتون رو هم در اختیار کسی قرار ندید. خب دوستان حالا برسیم به ورژن تحت وبش که به صورت افزونی اکستنشن روی کروم یا در واقع فایرفاکس نصب میشه. ببینید من قبلا متامسک رو تو کروم هم نصب کردم. اگه ببینید این آیکون رو اینجا بالا میبینید. برای اینکه بتونید این کار رو انجام بدید تو قسمت سرچ گوگل بزنید متامسک اکستنشن. اوکی. حالا برای اینکه کار راحت تر باشه من لینک دانلودش رو برای شما میارم که این صفحه رو برای شما میاره برای کروم. اینجا الان برای من remove from chrome داره، به خاطر اینکه من قبلا نصب کردم. remove یعنی حذف کردم، اما برای شما 100% add to chrome داره. این add to chrome رو میزنید راحت نصب میشه، این افزونه میاد این بالا قرار میگیره. این برای کروم. برای متا در واقع فایرفاکس هم همین جوریه. دوباره شما اگر بزنید مثلا فایرفاکس مثلا متامسک اکستنشن صفحه رو میاره و شما روش کلیک میکنی همچی صفحه‌ای رو برای شما اضافه میکنه. حالا چون ما کروم رو نصب کردیم فایرفاکس رو نصب نکردیم، اینجا متامسک رو برای ما توی فایرفاکس با هم دیگه نصبش میکنیم. اینجا اد تو فایرفاکس رو اگه بزنید منتظر میمونید که صفحه نصبش بیاد بالا.
ببینید بعد اینکه اد تو فایرفاکس زدید، این بالا در واقع میگه که آیا میخواید اینو در واقع اد بکنید، اجازه دسترسی میخواد. شما اد رو میزنید، منتظر میمونید که اضافه بشه. اینجا همشه یه پیغامی میاد که میگه ما متامسک رو اد کردیم و به صورت اتوماتیک این صفحه رو برای شما میاره. اوکی. اینجا شما این تیک موافقت رو میزنید، این اوکی رو هم میزنید. باز اینجا به دو صورت هستش، دقیقا مثل ورژن گوشیتون. یک create new wallet داره، import an existing wallet داره. اگر شما متامسکتون رو قبلا داخل گوشیتون نصب کردید، میخواد دقیقا همون رو اینجا داشته باشید، از import an existing wallet استفاده میکنید. یعنی همون حروف رو اینجا من الان کلیک میکنم، مثل همون گوشیه دقیقا I agree رو میزنم. اینجا اون 12 تا حرف رو وارد میکنید که احتمالا تو اسکرین ریکورد نمیفته. شما 12 تا کلمه رو میزنید، من همش میگم حروف اشتباهن. 12 تا کلمه رو میزنید، بعد تو مرحله دوم اینجا ببین کرییت پسورد هم داره، تو مرحله بعد پسورد بهش میدید و اوکی میشه. اما اینجا ما الان میخوایم، فکر کنید برای اولین بار دارین میسازینش، create a new wallet، دقیقاً همون مراحلی که توی گوشی انجام دادید دوباره اینجا پسورد از شما میخواد. دوباره همون کار ما اینجا میکنیم، تست 1 2 3 4 5 دوباره یه دونه 4 مثلا. اوکی. دوباره پایین همون حروف رو تکرار میکنیم. سعی کنید که از حروف بزرگ و کوچک، تست 1 2 3 4 5 6 گفته پسورد doesn't match. اگه همچی چیزی نوشت یعنی اینکه شما پسوردی که بالا وارد کردی با پایین وارد کردی یکی نیست. شما این شو رو بزنید راحت متوجه میشید. ببین من حواسم نبود، مثلا حروفم فارسی تایپ کردم، به خاطر همین اصلا کاملا اشتباه شد. باید بکنینش انگلیسی. یه بار دیگه یه به صورت تست یه ادسان یا حروف بذارید، حالا هر کدوم از اون سیمبولایی که دلتون میخواد، 1 2 3 4 5 دوباره 4 مثلا. ببین تقریبا گفت آقا اوریج هست چیزش. اگه بخواید قوی تر باشه باید از کاراکترهای بیشتری استفاده بکنید. دوباره تایپش کنید، حتی میتونید فکر کنم کپی هم بگیرید اینجا پیست کنید تو کامپیوتر. الان ببینید اوکی و داد، آبی رنگ شد. این تیک رو میزنید، create new wallet رو اینجا شما میزنید. احتمالاً خب کلا نصب متامسک 3 تا مرحله است دیگه. مرحله همون مرحله در واقع فریز ها هست، همون حروف ها هست. هم این کلمه ریمایند رو میتونید بزنید که بعدن این کار رو انجام بدید. من این پیشنهاد رو شما نمیدم، اینجا آموزش هم برای شما قرار داده. این قسمتی که خودش گفته انجام بدید. بازم مثل دقیقا مثل گوشیه، این پایین این آیکون آبی رنگ رو که شما کلیک بکنید حروف ها رو به شما نشون میده. الان اینجا احتمالاً توی ریکورد بازم نشون نمیده اینو، دقیقا همون مراحل گوشی هستش. دوباره نکست رو میزنید، همون حروف رو اینجا. حالا مثل گوشی نبود، گوشی تو این مرحله هر 12 تا حرف رو باید وارد میکردی، اما خوشبختانه تو نسخه کامپیوترش 12 تا حروف رو اینجا داره به شما نشون میده. 3 تاشو خالی گذاشته، گفته این 3 تا چیه، شما بر اساس اون یادداشتت مثلا اینجا از من سومی رو میخواد، باید تایپش کنید. من اینجا تایپ میکنم فراون. الان 4می رو مثلا از من میخواد، هالیدی. اینا کاملا تسته و الان که دارم به شما اینجوری نشون میدم به خاطر اینکه چون تسته دارم همه رو به شما نشون میدم و میخونم، و وگرنه به همین به هیچ عنوان اینا رو به کسی نشون ندید. خب بالاخره آبی رنگ شد. گاهی اوقات کلا نسخه متامسک که فایرفاکس یه مقدار کنتر نسبت به کرومش، من به شما پیشنهاد میدم رو کروم نصب بکنید. خب بعد اینکه اون ستا رو تایپ کردید، جای خالی ها رو بر اساس اسکرین شاتی که گرفتید کانفرم رو میزنید و اینجا دوباره یک پیغام موفقیت به شما میده. این آیکون آبی رنگ رو میزنید، نکست رو میزنید، بقیهش دیگه آموزش، حالت آموزش داره. اینجا یه کانکتینگ میده، شروع میکنه به نصب در واقع اتصال به مین نت اتریوم و منتظر میمونید که اتصال انجام بشه و کیف پول شما نهایتاً وصل بشه و درست بشه.
گاهی اوقات ممکنه شما همچی ارورهایی رو هم ببینید، احتمالاً به خاطر اتصال اینترنتتونه یا گاهی اوقات فیلتر شکن ها. گاهی اوقات با فیلتر شکن بزنید، گاهی اوقات بدون فیلتر شکن بزنید. باید همه حالت‌ها رو تست کنید. من دوباره ترای اگین رو میزنم. خب ببینید من یه بار فیلتر شکنم رو روشن کردم، متصل شد. این حالت‌های مختلف داره دیگه، حالت‌های مختلف رو سعی کنید که استفاده بکنید ازش. خب ببینید کیف پول شما ساخته شد. این آدرس کیف پول شماست، این مال همون اتریوم شماست. از این 3 نقطه میتونید کارهای مختلفی انجام بدید، از جمله اکانت دیتیلز رو اینجا میتونید بزنید، حتی اینجا میتونید اسمشو عوض بکنید و خب این قسمت سند و ریسیوش که مشخصه. این قسمت بریجشه. حالا توی کاربردهایی که قسمت ایردراپ سونیوم ازش استفاده خواهیم کرد اینجا رو خواهیم داشت. ریسیو توکن هست، آدرس کیف پولتون اینجا هست. یه موقعی شما یه توکنی بر پایه اتریوم میخواید اضافه بکنید، از قسمت ایمپورت توکن میتونید اضافه بکنید. میایید آدرس کانترکت توکن رو میرید توی کوین مارکت کپ، اون کیف در واقع میاد اون توکن رو سرچ میکنید و آدرس کانترکت رو از اونجا میتونید اضافه بکنید اینجا بزنید. حالا ما یکی رو با هم دیگه این کار رو انجام میدیم. بعضی از این توکن ها اسمشون رو که اینجا بزنیم معمولا میاره. مثلا من اینجا یه سرچ بزنم، مثلا شیبا. البته سرعت میگم توی فایرفوکس یکم اضافه کردنش خیلی سخته. خب دوستان ببینید من تو نسخه فایرفوکس ایمپورت توکن رو میزدم، اسم توکن رو سرچ میکردم، خیلی سریع برای من نمی آورد. اما تو نسخه کروم ببینید به محض اینکه من شیبا رو چیز میکنم، سرچ میکنم، میاره بالا و شما نکست رو میزنید، ایمپورت رو میزنید و این توکن اینجا به شما اضافه میشه به راحتی. حالا اگر توکن رو سرچ کردید و نیاورد اینجا، شما باید از کاستوم توکن استفاده بکنید. این کاستوم توکن چیه؟ شما باید آدرس کانترکتش رو وارد بکنید. آدرس کانترکتش رو از کجا وارد میکنید؟ توی سایت کوین مارکت کپ که آموزشش رو من داخل یک ویدیوی کامل برای شما توضیح دادم و دوستانی که دو دنیای کریپتوکارنسی دارن کار میکنن باید کار کردن با کوین مارکت کپ رو توضیح دادم. بهتون قول میدم کامل ترین آموزش پلتفرم کوین مارکت کپ رو، یه ویدیویی تقریبا 1 ساعته هستش، یعنی تک تک قسمت های این سایت رو آموزش دادم که بسیار میتونه براتون مفید باشه. لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما ازش استفاده بکنید. داخل دیسکریپشن این پایین هم براتون قرار میدم که بتونید در واقع در دسترس شما باشه. مثلا فکر کنید یه ارزی رو اونجا سرچ کردید نیاورده، ولی آدرس کانترکتش رو اول اینکه خب اینجا سرچ میکنید اسمشو، میایید مثلا بر فرض مثال مثلا همین دوجویف، مثلا بر فرض مثال جزء توکن هایی که ما قبلا معرفی کردیم. ببین آدرس کانترکتش کجاست؟ اینو من نمیخوام، آدرس کانترکتش اینجاه. البته این سولاناه و اونجا نمیتونی اضافه بکنی مگر اینکه ابتدا نتورک سولانا رو به خوب شد این الان اینجوری شد، بهتون گفتم نتورک سولانا رو اونجا اضافه کرده باشید که بعدن توی قسمت آموزش سونیوم اضافه کردن نتورک ها رو اونجا شما میبینید. البته الان میتونم بهتون نشون بدم. باید چون متاماسک دیفالت روی اتریوم هست، میشه نتورک های دیگر هم اضافه کرد، اما فعلا توکنی که بر پایه اتریوم هست شما میتونید اضافه بکنید. بر فرض مثال پپه، ببینید اینجا نوشته اتریوم کانترکت، اینجا نوشته کانترکت، اینو کپی میزنید، اوکی، بعد میرید داخل اینجا قسمت کاستوم توکن، اینجا پیستش میکنید، اینجا به صورت اتوماتیک خودش میاره پپر رو. هرچند که شما پپر رو قسمت سرچ هم میآورد. حالا ما بر فرض مثال اینجوری زدیم، نکست رو میزنید، ایمپورت میزنید و اینجوری به صورت خیلی راحت و ساده پپر رو برای شما میاره. اگر یه موقعی شما این نکته هم یادتون نره، یک کیف پولی رو از قبل ساختین، توش ارز هم ریختین، توی دستگاه دیگه‌ای کیف پول رو بالا آوردین و محتویات رو به شما نشون نداد، گاهی اوقات باید اون توکن اضافه بکنیدش تا محتویاتش رو به شما نشون بده. همین ایمپورت توکن یا کاستوم ایمپورت توکن تو نسخه موبایلیش هم هستش که به همین راحتی میتونید این کار رو انجام بدید.
که در نسخه موبایلی دقیقاً اون پایین آبی رنگ نوشته ایمپورت توکنز، دقیقاً مثل همینه، هیچ تفاوتی با این نداره. این قسمت NFT ها هست، اینجا هم که اتفاقاتی داره براتون میفته تمام ترکنشاتون رو نشون میده. اینجا هم NFT هاتون رو میتونید مینت کنید که در ویدیوهای آینده آموزش‌های NFT رو برای شما قرار خواهم داد. بحث بریج هستش، قسمت سواب هست. این سوابش خیلی کاربردیه، شما میتونی هر توکن رو تبدیل به یه توکن دیگه ای بکنی. بر فرض مثلا من اتریوم میخوام تبدیل به شیبا بکنم، انتخاب میکنی، در واقع میای امانت رو وارد میکنی. این قسمت شما باید مقدارش رو انتخاب بکنید، 0 فکر کنید همه‌شو میخوام تبدیل کنم. اوکی، این میاد سرچ میکنه تمام صرافی‌های غیر متمرکز رو به صورت اتوماتیک برای شما سرچ میکنه. اوکی، اینجا میاد فیاشو به شما نشون میده. بعد شما میتونید این کلمه سواب رو بزنید. الان من فی اصلا ندارم، $6 فقط فی میخواد برای تبدیل کردنش، چون کلا یکی از ایرادات شبکه اتریوم همین است و لایه اولش نیاز به هزینه بالایی هستش. به خاطر همین اینجا زمان داره نشون میده، هرچند که من توی آموزش صرافی‌های غیر متمرکز این بحث سواب رو کاملتر برای شما توضیح خواهم داد. ولی این سواب به راحتی میشه ارزها رو با هم دیگه تبدیل کرد. حتی اگر شیبا تو کیف پولتون داشته باشید میتونید تبدیل به اتریوم بکنید، انتخاب بکنید و این خودش اتوماتیک میاد ارزون ترین و موجود ترین صرافی غیر متمرکز رو انتخاب میکنه، حالا یا از وانینچ، حالا یا از یونی سواب انتخاب میکنه برای شما سواب رو انجام میده. از این قسمت چرخدنده هم شما میتونید اسلیپ پیج تالرنس رو عوض بکنید. اینا رو توی آموزش صرافی‌های غیر متمرکز کاملتر برای شما توضیح خواهم داد که اونجا میتونید کامل یادش بگیرید. اینجا فقط یه اشاره کوچیکی به سواب کردم که بدونی قسمت سوابش به چه صورت هستش. و شما از این قسمت هم نتورک هایی که دوست دارید اضافه بکنید، مثلا اینجا لینیا رو داره، BNB اسمارت چین داره. شما مثلا میخواید یک ارزی رو اضافه بکنید به کیف پولتون که بر روی شبکه BNB اسمارت چین هست، اینجا میتونید بزنید و بیارید. اینجا خودتون یه سریش در واقع شبکه‌هایی که خیلی استفاده میشن به شما پیشنهاد داده، مثل سپولیا که توی سونیوم ازش استفاده خواهیم کرد. تو ویدیوهای بعدی در این مورد مفصلا در موردش صحبت خواهیم کرد. خب دوستان نازنینم، دیگه نکته خاصی نیست. امیدوارم که این ویدیو کامل برای شما توضیح داده باشم، براتون مفید واقع شده باشه. هم نسخه گوشیش و هم نسخه کامپیوترش رو برای شما کامل توضیح دادم. سعی کنید که نسخه کامپیوترش رو کروم نصب بکنید، چون کروم نسبت به فایرفاکس کلا اکستنشناش سرعت بیشتری دارن و راحت‌تر کار میکنن. اگه نقطه نظری هست، سوالی هست، مشکلی هست، حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. سعی میکنم من همیشه کامنت ها رو در کوتاه‌ترین زمان ممکن جواب میدم. آخر شبا که میخوام بخوابم معمولا این کارو میکنم، میام سعی میکنم کامنت هایی که بچه‌ها گذاشتن مورد بررسی قرار بدم، سوالی چیزی باشه جواب بدم بهشون. اگه دوست دارید تو کانال تلگرام منم عضو بشید، من 2 تا کانال دارم. یه کانال برای ترید و ایناست که آرتیم یاش تریدر هستش، یه کانال دیگه دارم مخصوص ایردراپ ها هستش که در واقع همون انجمن ایردراپ ها هست. اونم آدرس و لینک هر دو اینا رو من داخل توضیحات برام قرار میدم. ایردراپ آرمی هستش که میتونید ازش استفاده بکنید، اونجا هم عضو بشید. در واقع اطلاع رسانی گاهی اوقات گروهو باز میکنم برای رفع اشکال. دوستان سوالی داشته باشن بتونیم در خدمتتون باشیم. اگه دوست دارید که با دنیای ارز دیجیتال به این صورت به ساده ترین زبان ممکن آشنا بشید، سابسکرایب بکنید، زنگوله رو روی آل بذارید که بتونید همه ویدیوها رو در واقع ازش بتونید استفاده بکنید. ما قراره که به زودی راههای کسب درآمد دلاری تضمینی رو با اثبات آموزش بدیم که دیگه اینقدر دنبال این ایردراپ ها، مخصوصا ایردراپ های تپ تو ارن استایلی نباشید که بیشتر فانه. و همیشه هم گفتم که خیلی طلبکارانه به این ایردراپ های تپ تو ارن استایلی که روی تلگرام هست دل نبندید. روز خوش، روزگارتون طلایی.